اگه از غذای تکراری با مرغ خسته شدی این ویدیو برای شماست. امروز میخوام یه خوراک مرغ با سبزیجات نشونتون بدم که ظاهرش خیلی ساده است ولی وقتی میچشی میفهمید چه طعم فوق‌العاده‌ای داره. اول از همه سینه مرغ رو به صورت نواری نازک برش زدم. ریختم داخل ظرف. حالا نوبت مزه‌دار کردن مرغه. بهش پاپریکا، فلفل سیاه، نمک و نشاسته ذرت زدم و خوب ماساژ دادم تا به خورد مرغ بره. نشاسته ذرت همون چیزیه که باعث میشه بافت مرغ حسابی نرم و لطیف باشه و موقع پخت یه لعاب خوش رنگ به خوراک میده. تکه های مرغ رو داخل روغن سرخ کردم تا طلایی بشن. بعد بهش پیاز خیلانی اضافه کردم و اجازه دادم کمی تخ بخوره. حالا نوبت یه طعم خاصه سس بالزامیک رو ریختم و گذاشتم تا به خورد مرغ بره. هویج رو به صورت خلالی ریز خورد کردم. وقتی آب داخل تاب جمع شد هویج رو اضافه کردم. چند حب سیر رو هم اضافه کردم. در تابه رو گذاشتم تا هویج نرم بشه نه له. بعد فلفل‌های رنگی رو به صورت خلالی خورد کردم. فلفل دلمه‌ای رنگی هم ظاهر غذا را شیک و جذاب میکنه هم یه طعم شیرین به خوراک میده. اندازه دقیق مواد رو داخل دیسکریپشن گذاشتم براتون. حتما ببینید و به راحتی این غذای خوشمزه رو درست کنید. در آخرم نصف کلمبرگ سفید رو خرد کردم. داخل تابه ریختم و گذاشتم کمی نرم بشه ولی بافتش خوشخوراک بمونه. اضافه کردن کلمبرگ باعث میشه کمی حجم و تازگی به خوراک بده و طعم سبزیجات رو متعادل کنه. اگه این دستور پخت رو دوست داشتی ویدیو رو حتما لایک کن و برای دیدن دستورهای خوشمزه بیشتر سابسکرایب فراموش نشه. من روش مقداری کنجد ریختم برای تزیین. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد و غذاهاتون خوش‌طعم.